برای شروع ما باید بدونیم که اعداد چی هستند و ما اعدادها رو دسته‌بندی می‌کنیم. به هر دسته‌بندی مجموعه اعداد میگیم. مجموعه چیست؟ مجموعه به اعضایی که دارای ویژگی‌های یکسان هستند میگن مجموعه. اولین مجموعه و کوچکترین مجموعه در ریاضیات مجموعه اعداد طبیعی یا natural number هستش که با 1 2 3 اینها رو میگن اعداد طبیعی، اعدادی که برای شمارش استفاده میشن و این اعداد در طبیعت وجود دارن. اعداد دوم ما یک صفر بعدها اختراع شد و بهش اضافه شد که جایگاه هیچ را گرفت و این اعداد از صفر تا بی نهایت شروع شد. این اعداد را اعداد whole numbers یا اعداد کامل حسابی میگن. مجموعه بعدی مجموعه اعداد نسبی هستش که این مجموعه اعداد نسبی از منفی و اعداد مثبت حسابی می باشد و خود صفر که در وسط این اعداد هست پس از 3 بخش تقسیم شده، از اعداد مثبت، اعداد متقابل آنها و عدد صفر که بهشون میگن integers numbers یا اعداد صحیح یا نسبی. مجموعه اعداد گویا هستش. مجموعه اعداد گویا مجموعه های اعداد کسری است. ما میدانیم که همه اعدادهای موجود در مجموعه های مختلف حتی اگر اعداد ساده مثل 0 1 2 3 باشد اینها دارای مخرجی هستند، آنها مخرجشون یکه. این برای گفتن این اعداد یعنی عدد 1 از 3 2 از 4 که اینها معنی امنو میده و این که مخرج کسر هست باید مخالف صفر باشه. این اعداد گویا نامیده میشوند. اعدادی که کسری هستند، اعدادی که در رادیکال ها قرار دارند و اعداد اعشاری که در قسمت اعشار آنها قابل تکرار و یک عدد کاملا معینی می باشد. در دنیای بعد از اعداد گویا ما به اعداد گنگ میرسیم که اعداد گنگ تعدادشان بسیار بیشتر از اعداد گویا در و جامعه جبری ماست. عدد پی که 3-14 ما مینامیم یک عدد گنگ است که دارای ارقام بسیار زیادی بعد از ممیز هستش و عدد اویلر که مساوی هست با 2-71/828 و عدد طلایی که بهش فی میگن که یک به اضافه رادیکال 5 بر روی 2 و اعداد گنگ یا اعداد irrational numbers، اعداد اصم هم به زبان عربی گفته می شود. پس مجموعه اعداد حقیقی که کهکشان عددها نامیده می شود دارای منظومه هایی است که ما آنها را هر منظومه را یک مجموعه می گوییم که کوچکترین آنها مجموعه اعداد طبیعی و بعد از آن مجموعه اعداد کامل یا حسابی و بعد از آن مجموعه اعداد صحیح یا نسبی است و در آخر اعداد گویا و اعداد گنگ هستند که مجموعه این مجموعه ها در یک فضای بزرگی وجود دارد که به آن اعداد حقیقی میگن. بنابراین مجموعه اعداد طبیعی کوچکترین مجموعه در جهان هستی است. مجموعه اعداد حسابی با داشتن عدد صفر بزرگتر از مجموعه اعداد طبیعی است. مجموعه اعداد صحیح نسبی مجموعه بعدی است که از این دو مجموعه بزرگتر است و مجموعه اعداد گویا مجموعه بزرگتری است از 3 مجموعه دیگر و مجموعه اعداد گنگ بزرگتر از مجموعه قبل و همه اینها زیر مجموعه
یا اعداد حقیقی هستند. بنابراین می توانیم این قانون را بگوییم که مجموعه n کوچکتر از مجموعه W و مجموعه W کوچکتر از مجموعه I و مجموعه I کوچکتر از مجموعه Q و مجموعه Q کوچکتر از مجموعه Q پریم و کوچکتر از مجموعه اعداد حقیقی می باشند. اگر تا اینجای ویدیو از ویدیوی من لذت بردید، تونستم برای شما مفید باشم، دکمه سابسکرایب و زنگوله و لایک یادتون نره و از من حمایت کنید. ما مثال هایی را میزنیم از انواع اعداد. رادیکال 36 مساوی است با 6. این هم جزء اعداد طبیعی محسوب می شود، هم جزء اعداد حسابی محسوب می شود، هم جزء اعداد صحیح نسبی و هم جزء اعداد گویا. 8 سوم مساوی با 2 6. اون عدد 6 بالاش یک باری داره که نشون میده که این 6 تکرار میشه. این جزء اعداد گویاست، چون قسمت ممیزش یک عدد خاصی است و به صورت منظم تکرار میشه، به این میگن اعداد گویا. رادیکال 73 عددی است که به هیچ عنوان عدد قابل خواندن و قابل پیش بینی نیست، به این عدد گنگ میگن. و منفی 6 جزء اعداد نسبی و اعداد گویا. در این بخش تشخیص اعداد گویا و گنگ رو میخوایم مطرح کنیم. اگر ما بخوایم اعداد گویا رو از گنگ تشخیص بدیم، راه‌های زیادی وجود داره. شما به عنوان مثال توجه بفرمایید. رادیکال 25 عضوی از اعداد گویاست. چرا؟ چون جوابش میشه 5. 5 جزء اعداد گویاست، جزء اعداد صحیح نسبی است، جزء اعداد حسابی است و جزء اعداد طبیعی است. 33 19 که اگر من بیام صورت و مخرج رو بر عدد 3 ساده کنم، میشه 11 سوم و جوابش میشه 3 و 6 دهم. این 3 و 6 دهم یک قطعیت کامل داره، یعنی 3 ممیز 6 و این یک عدد گویاست، یک عدد قابل قبول و منطقی است. پس این در مجموعه اعداد گویا عضویت داره. اما رادیکال 11، ما وقتی بخوایم رادیکال 11 رو بگیریم، یک عدد گویا نیست و این جزء اعداد گنگه، چون یک اعشاری میده که طرف دسیمایلش یک عدد خیلی طولانی و غیر قابل پیش بینی هستش. 17 34 یک عدد گویاست. چرا؟ چون 17 نصف 34 و جوابش میشه 1/2 و نیم، یک عدد گویا می باشد. این یک عدد اعشاری متناهی نیست که من الان میخوام بگم و اون عدد 0 ممیز 30 33 0 333 0 3333. شما اگر به دسیمایل این عدد نگاه کنید، میبینید که اصلا این عدد قابل پیش بینی نیست. پس این عدد گنگه. مجموعه دیگری از اعداد که در جبر وجود دارد اعداد اول هستند، primary number. اگر بخواهیم فقط یک مفهوم را در تمام ریاضیات به عنوان بنیادی ترین مفهوم نام ببریم، آن اعداد اول هستند. اهمیت آنها را میتوان با یک تشبیه ساده فهمید. اگر همه اجسام از اتم ساخته شده باشند، همه اعداد طبیعی از اعداد اول ساخته شدند. شما هیچ عددی را نمیتوانید پیدا بکنید مجموعه اعداد اول ساخته نشده باشند. اگر آنها را تجزیه کنیم، آنها به اعداد اول خواهند رسید. اعداد اول اعدادی هستند که فقط به خود و عدد 1 بخش پذیرند. چرا اعداد اول اینقدر مفیدند؟ پایه و آجرهای سازنده اعداد، تمام اعداد مرکب از اعداد اول ساخته میشه. رمزنگاری اینترنت، امنیت بانکداری اینترنتی، خرید آنلاین، پیام رسان‌ها و بسیاری از سامانه‌های امنیتی بر پایه اعداد اول می باشد. اگر اعداد اول نبودن، امنیت دیجیتال امروز هم وجود نداشت. علوم کامپیوتر در طراحی الگوریتم‌ها
تولید اعداد تصادفی، حش کردن داده ها و رمزنگاری ها کاربردهای فراوان اعداد اول است. کشف الگوهای شگفت‌انگیز با این تعریف اعداد اول ساده است، توزیع آنها هنوز پر از رمز و راز است. ریاضیدانان پس از هزاران سال همچنان روی آن تحقیق می کنند. اعداد اول اتم دنیای ریاضیات هستند. مجموع آنها با پی نمایش داده می شود و این اعداد به جز خودشان فقط بر یک قابل بخش پذیری هستند. این اعداد عبارتند از 2، 3، 5، 7، 11، 13، 17، 19 و الی بی نهایت. باید بدانیم که چگونه باید با استفاده از ترتیب عملیات در یک چند جمله‌ای که انواع جمله‌هایی وجود دارند که خواصشان با هم فرق می‌کند روبرو شویم. وقتی یک عدد را در خودش ضرب می‌کنیم آن را مربع می‌کنیم یا به توان 2 می‌رسانیم. ولی اگر چند بار و n بار این عدد در خود ضرب شود آ به توان n می شود و یک تابع نمایی به ما می دهد و یک عدد نمایی. این عدد نمایی نمای آن n هست و یعنی n بار در خود ضرب شده است و عدد آ به توان n می رسد. حال به order of operation می رسیم. استانداردهای ترتیب عملیات در ریاضی. این دستور را چگونه انجام می دهیم؟ اگر ما مجموعه ای از عملیات ها را در یک مسئله داشته باشیم، اول آکولادها در اولویت هستند، بعد از آن پرانتز ها و بعد کروشه ها. این از داخلی ترین به بیرونی ترین جمع جملات خواهد رسید. قدر مطلق در مرحله بعدی قرار دارد. ابتدا عبارات داخل قدر مطلق را کاملا محاسبه می کنیم. سپس مقدار قدر مطلق را به دست می آوریم. بعد از قدر مطلق به سراغ توان و ریشه ها خواهیم رفت. اگر توان و رادیکال همزمان باشند از داخل عبارت به بیرون محاسبه می شوند. بعد از توانها و رادیکال ها به سراغ رادیکال های ریشه های بالاتر می رویم و بعد از آن سراغ توابع ریاضی، سینوس، کوسینوس و تانژانت ها و توابع مثلثاتی لوگاریتمی و لوگاریتم های طبیعی خواهیم رفت. از این مسائل به ضرب و تقسیم از چپ به راست چون اولویت یکسان دارند و در مرحله آخر با جمع و تفریق آن مسئله را به پایان میبریم. مثال هایی را من به شما دادم. این مسائل را با توجه به اولویت استفاده از عملیات های ریاضی حل کنید و در قسمت کامنت ها قرار بدید. من جواب این مسئله را ویدیوهای شورت به اطلاع شما خواهم رساند. امیدوارم که از درس اول ما لذت برده باشید. این جواب سوالای ما را در کامنت ها بفرستید. من این سوال در کامنت هم قرار میدم. دکمه سابسکرایب، لایک یادتون نره و منو حمایت کنید تا ویدیوهای بیشتری بذارم و از نظرات شما بهره مند بشم.